پیش مادر خود دیشب تا صبح گریه کرد. اصلا حوصله داری؟ دیشب تا صبح گریه کردی، گریه کردی، گریه کردی. آه من هم با تو گریه کردم، گریه کردم مادر. دیشب که رویت شد قاتل من، دست تو میلرزید چون دل من. ای وای مادر، وای مادر، وای مادر، وای مادر. ای وای بربابت بدو، وای مادر. از این ماتم خانه ما را غبار غم گرفته. مادر بنگر که حسن با چشم گریان دم گرفته. چی میخونه امام حسن در خواب گوید مادر کجایی، راهی نمانده تا خانه بیایی. ماجرای کوچه چیه؟ چرا نمیگه هستم؟ شب دیدم تا بخواهی روی پهلو بازگردی، با هر لرزش ناله کردی، ناله کردی، ناله کردی. مادر دیدم که بابام دور از گل رود با دست لرزان شد سرگرم تابوت.